در این گشتی که با دوربین میزدیم رسیدیم به جنوبی ترین مرز کوی 13 آبان. من یه نهر آب مثلا به عرض 1.5 متر دیدم، لجن مطلق، لوله آهنی و جماعتی از بچه‌های سوء تغذیه‌ای با لباسای پاره، یه سری زن و یه سری آدم که در این آب داشتن ظرف می‌شستن و رخت می‌شستن. جای قد و نیم قدی که در یه خونه میرفتن سر 13 آبان برای مادرشون مشتری می آوردن، در حالی که پدرشون تو اون خونه بود. میخوام بگم ابعاد قضیه، یا زنی که جوان بود و شوهرش در کنار همون محل چادر کشیده بود و زن کار میکرد. آفتیم آقا مزاحمتون شدیم. ما داریم اینجا تو شهرک فیلم برداری میکنیم راجع. مردم اصرار داشتن خونه زینت رو ببینیم. با اینکه زینت تو خونه بود و کار نمیکرد، برخلاف زنای دیگه هیچ وقت تو کوچه ندیدیمش. پشت سر خودش و شوهرش حرفم زیاد بود. میگفتن زینت خرج خونه رو میده. اینا بخش اصلیشون گودنشینایی بودن که بعد از انقلاب اینا رو از گود عربا جابجا کرده بودن، انتقال داده بودن، انتقال موقت تا اینکه جابجا بشن و اینا تا اون زمان که من رسیدم 13 سال بود اونجا بودن. و آدمای خانواده‌های سالمی که از کانال بارودکوبی، سیل کانال بارودکوبی از بیجایی اینا رو فرستادن باز تو این سوله ها. و شما که میان فیلم میگیرین، نمیدونم عکس میگیرین، من که نمیدونم تو چیه، به کی میبرین نشون بدین؟ خب به داد ما برسن اقل. خیلی حرف تو این معنا تو این حرفش بود، یعنی این که منو در برابر یه سوال بزرگ قرار داد که واقعا تو فیلمسازی و حالا اگه ادعا هم نداری ولی باور داری که با فیلمسازیت میتونی تغییری به وجود بیاری. 6 تا بچه داشت. طاهره درس نخونده بود، زایده بود و این به چنگ و دندون میخواست این بچه ها درس بخونن. دور و برش کوبیده شده بود، تو شهرک فاطمیه خونه این مونده بود و باز داشت این آلون، یه دونه اتاق بود، اینو حفظ میکرد و هر دفعه من میرفتم این پر میزد. فقط نگران بود که این بچه ها مدرسه نرن. اگه این بچه ها مدرسه نرن چی میشه؟ اگه اینا درسشون نخونن؟ بچگی نکرده زن میشن، جوونی نکرده پیر میشن، زندگی نفهمیده انقدر شیر میدن سینه هاشون میفته رو شکمشون. با 1000 تا آرزو بارها در برابر طاهره، چون انقدر طاهره قشنگ حرف میزد، یه جمله‌ای که خب خیلی نمیدونن طاهره چیه، ولی من تکرارش کردم. یعنی اینکه وقتی ما خود نوعیمو میگم به کسی توهین نشه، من میشم فیلمساز و به عنوان یه شخصیت مطرح میشم، خیلی باید بی‌انصاف باشم، خیلی باید پوفیوز باشم که باور کنم که من فقط خلاقیتمه که منو کرده رخشان بنی اعتماد. توی جامعه‌ای که عدالت درش برقرار نیست، خیلی طاهره ها میتونستن از من موفق تر باشن. پس هیچ وقت تو جامعه‌ای که عدالت برای اصلا نمیتونم باور کنم که بگم من پوستم کلوف بوده، خیلی سخت کار کردم، جون کندم، نمیدونم، ولی اصلا معنیش این نیست که صدها زن دیگه تو این جامعه، تو این مملکت حتما خلاق‌تر از من بودن که نشه.